سلام بچه ها، اومدیم به سراغ درس دوم از دوره مکالمه مبتدیمون از کتاب Everyday Conversations. خب اگه دارین از اکسپلور میبینین ویدیومو، باید بهتون بگم که من دوره رو آماده کردم برای اون کسایی که مکالمه نمیتونن بکنن. چندین ساله که دارن میرن آموزشگاه ولی هنوز نتونستن مکالمه رو به جایی برسونن. ممکنه که سطح این کتاب مبتدی باشه، اما خب از پایه دارین یاد میگیریم و زیاد وقتتونم قرار نیست بگیره. حدوداً 30 تا ویدیو قراره بسازم برای سطح مبتدی و 30 تا ویدیو رو ببینین میتونیم وارد سطوح بعدی هم بشین. خب بدون اتلاف وقت بریم سراغ کتاب. درسته؟ خب کتابی که بهتون گفتم کتاب Everyday Conversations هست که بخش اولمون در موضوعش در مورد Introductions and Small Talks هست. یعنی میخوایم در مورد معرفی خود و گفتگوهایی که کوتاهه یه چیزایی رو یاد بگیریم، مثلا خودمون رو چجور معرفی کنیم در موقعیت‌های مختلف. Introductions به معنی معرفی، Small Talk به معنی گفتگوهای کوچک یا کم کوتاه. خب درس دوممون موضوعش هست Informal Greetings and Farewells. در مورد میخوایم معرفی آشنا شدن غیر رسمی و farewells یعنی خداحافظی و ودا یاد بگیریم. Informal به معنی غیر رسمی، Greetings به معنی آشنایی، معرفی، Farewells به معنی وداع و خداحافظی. مکالمه‌ای که داریم بین آقای جین و فکر کنم خانم هلن هست. خب جین شروع میکنه، میگه که Hi Ellen, how is it going? Hi Ellen, how is it going? سلام هلن، حال و احوالت چطوره؟ اوضاع چطوره؟ اینجوری. خب اینجا از های استفاده کرد. توی جلسه قبلی ما یاد گرفتیم که از hello برای رسمیت استفاده میکنیم. مثلا یه جایی رفتی و رسمیه، اونجا دیگه چیکار میکنی؟ از hello استفاده میکنی به جای های. اینجا چون که موقعیت غیر رسمیه پس از های استفاده میکنیم. گرچه توی زبان انگلیسی توی گفتار چندان حالا مهم نیست که اینفورمال و فرمال باشه، مثل زبان مثلا کره و اینا که یا چینی که خیلی به این رده بندی یا سطح بندی گفتار اهمیت و ارزش قائلن و براشون مهمه. توی زبان انگلیسی هم مهمه ولی نه تا اون حد. خب پس جین گفت که Hi Ellen, how is it going? سلام هلن، اوضاع چطوریه؟ How is it going به معنی اینه که اوضاع چطور پیش میره، محاوره‌ای و غیر رسمی برای پرسیدن حال. How's اینجا که اینجا اومده مخفف how is هست. How is it به چه چیزی اشاره میکنه؟ به وضعیت کلی یا حال طرف مقابل اشاره میکنه. going هم که در اینجا به معنی فعل رفتن هست. درسته؟ خب بچه ها، من روشی که دارم برای مکالمه اینه که من اینا رو براتون توضیح میدم و بعدش من این رو بلند میخونم و یه بازه زمانی کوتاهی رو بهتون میدم که بعد من تکرار کنین. خب الان من یه بار بلند میخونم همینطور که الان داشتم براتون میخوندم. شما هم قراره که بعد من یک بار اینا رو بلند تکرار کنین تا اینکه عضلات دهنتون به زبان جدیدی که دارین یاد میگیرین عادت کنه. Hi Helen, how's it going? Hi Helen, how's it going? تکرار کنید. آها، دقیقا خودشه. بریم سراغ اسلاید بعدی. اسلاید بعدی
همون که جین گفته بود رو اینجا باز آوردم، همون Hi Ellen how's it going. بعد هلن میگه که fine thanks and you. fine thanks and you. fine یعنی چی؟ یعنی خوبم. thanks مرسی. and you تو چطوری؟ جلسه قبل در مورد and you براتون توضیح دادم. ببینید وقتی که توی فارسی حتی مثلا یکی ازت میپرسه که سلام خوبی؟ میگی که سلام، مثلا ممنون مرسی، تو چطور؟ یا تو چطوری؟ خب توی زبان انگلیسی هم دقیقا همینه. هلن میگه که fine خوبم، thanks مرسی ممنون، and you تو چطوری؟ تو چطور؟ اینجوری. خب fine به معنی خوبه و پاسخ معمولیه که یا معمول به سوال چطوری هستش، یا I'm pretty good اینجوری هم میتونم جواب بدین. thanks هم که کوتاه شده thank you هست و and you پاسخ متقابل برای نشان دادن علاقه به حال طرف مقابله. خب من دوباره این دوتا جمله رو بلند بلند میخونم و شما قراره که بعد من تکرار کنین. Hi Ellen, how's it going? Fine, thanks. And you? تکرار کنین. دقیقاً. خب بیایم سراغ جمله بعدی که جین شروع میکنه. میگه که just fine, where are you off to? Just fine, where are you off to? Where are you off to? میگه که just fine یعنی چی؟ یعنی خوبم یا همه چیز خیلی خوبه. just fine فقط خوب معنی میده، اما در مکالمات به معنی همه چیز خوبه معنی میده. این رو در ذهنتون داشته باشین. Where are you off to به معنی where are you going که توی زبان انگلیسی میگیم، اما where are you off to خب حالت محاوره رو داره. درسته؟ Where are you off to یعنی داری به کجا میری؟ به کجا میری؟ Where are you off to و are you off to یک ساختار رایج محاوره‌ای که به مقصد اشاره داره. Where به معنی کجا هستش. کجا. پس یه بار دیگه من اینو بلند میخونم. Just fine. Where are you off to? آفرین. دقیقا خودشه. خب ببینیم که هلن چی میگه. هلن میگه که to the library. To the library. I've got history exam next week and need to start studying. To the library. I've got a history exam next week and need to start studying. To the library بچه. To the library یعنی به کتابخونه و library حرف اضافه د رو گرفته. این رو دقت کنید. To the library خود library به معنی کتابخونه است، یعنی دارم به کتابخونه میرم. To the library. I've got a history exam یعنی چی؟ من یعنی هفته بعد مثلا امتحان تاریخ دارم. Next week به معنی هفته آینده. Next گفتم بچه ها به معنی اگه به صورت تحت لفظی ترجمه کنم به معنی بعدی، اما next week به معنی هفته آینده یا هفته بعدی هم باز میشه گفت. I've got a history exam next week. من امتحان تاریخ دارم هفته آینده and need to و لازمه که یا باید براش مطالعه کنم یا شروع کنم که مطالعه کنم. درسته؟ و باید شروع کنم که به درس خواندن. این I که اینجا هستش به معنی هستش. خب که صدای حاکی از ناراحتی یا بی‌حوصلگیه. I've got اینجا مخفف شده I have got هست. history exam هم که امتحان تاریخ
exam هم که اینجا مخفف examination هست، مخفف examination. next week هفته بعد، هفته آینده. need to بچه ساختار رایج برای بیان نیاز به انجام کاریه. start به اضافه فعل به اضافه ing از اینجا ساختاری رو استفاده کرده که شروع کردن به انجام کاریه. مثلا start مثلا going، start sleeping. میدونین چی میگم؟ خب یه بار دیگه من اینو بلند بلند میخونم. To the library. I've got a history exam next week and need to start studying. آفرین، دقیقا روی تلفظیت یه خورده کار کن عزیزم. یه بار دیگه میخونم. To the library. I've got a history exam next week and need to start studying. بعد من باز دوباره تکرار کن. آفرین، الان درست شد. خب بریم سراغ این که ببینیم جین چی میگه. جین میگه که Oh no, well I'll see you later then. Good luck. Oh no, well I'll see you later then. Good luck. خب میگه که وای نه، خب پس بعدم میبینمت، موفق باشی. Oh no بچه، او یعنی وای نه، برای ابراز همدردی استفاده میشه. Oh no. Oh no. Well یعنی اینکه خب برای تغییر موضوع یا نتیجه گیری استفاده میشه بچه از well، برای تغییر موضوع یا نتیجه گیری. خب I'll see you later then. I'll see you later then. پس یعنی بعدا میبینمت. I'll see you. I'll بچه اینجا ساختار I will هست که مخفف شده و I will بوده در واقع و نشان دهنده آینده هستش، یعنی در آینده قراره که یه اتفاقی بیفته. I'll see you later. Later یعنی بعدن. I'll see you later then. پس بعدا میبینمت. Good luck. Good luck یعنی چی؟ یعنی موفق باشی. موفق باشی. خب یه بار من اینو بلند میخونم از این Oh no. بعد شما قراره که بلند بلند تکرار کنین. Oh no, well, I'll see you later then. Good luck. آفرین. آفرین. دقیقا خودش بود. خب بچه اینجا آخرش الن که داشتیم میاد میگه که thanks see you later. Thanks see you later. ممنون بعدا میبینمت، که یک خداحافظی غیر رسمیه. اوکی. خب بچه مایلید که یه بار دیگه از اول من اینو براتون بخونم. بذارین از همینجا شروع کنیم، بعد من شما بلند بلند برای آخرین بار بخونین که تموم بشه دیگه. Hi Ellen, how is it going? Fine, thanks. And you? Just fine. Where are you off to? To the library. I've got a history exam next week and need to start studying. Oh no, well, I'll see you later then. Good luck. Thanks. See you later. خب بچه ها ممنون از این که با من همراه بودیم و تا اینجا با من ویدیو رو پیش اومدین. امیدوارم که این مکالماتی که براتون گفته بودم که براتون قراره تدریس کنم براتون مفید واقع شده باشه. حتما اینا رو بلند بلند تکرار کنین با دوستاتون. اگه یه جایی دیدین در هر فرصتی که پیش اومد اینا رو با هم دیگه تمرین کنین. امیدوارم که مکالمتون پیشرفت بکنه. توی ویدیو بعدی میبینمتون.